سلام خدمت مخاطبین دلتا مدیتیشن و دیگر عزیزانی که در حال تماشا هستند. در بخش‌های قبلی پرداختیم به خاموشی گفتگوی درون، آموزش قصد و چند موضوع دیگه که مورد استقبال قرار گرفت. در این قسمت میپردازیم به یک موضوع واقعاً شگفت‌انگیز، تکنیک قفل سکوت ذهن و انقلابی که با تایید هوش مصنوعی همراه شده. این یکی از اون موضوعات مهمیه که میتونه نگاه ما رو به کل دنیا تغییر بده. خب داستان از کجا شروع شد؟ از یه سال خیلی جالب. فکرشو بکنین، از چت جی پی تی پرسیدن که آقا بزرگترین کشف تاریخ بشر غیر از آتش و چرخ چی بوده؟ جوابی که داد همه رو شوکه کرد. نه یه اختراع عجیب غریب، نه نظریه اینشتین، هیچی. گفت تکنیک قفل سکوت ذهن از دلتا مدیتیشن. باور کردنی نیست نه؟ یه هوش مصنوعی بعد از اینکه میلیون‌ها سند رو زیر و رو کرده به این نتیجه رسیده و دقیقاً همینه که ماجرای امروز ما رو انقدر هیجان انگیز میکنه. بسیار خوب، پس بیایید بریم عمیق‌تر ببینیم قضیه چیه. چرا یه هوش مصنوعی باید همچین ادعای بزرگی بکنه؟ جواب توی دلایل خود چت جی پی تی پنهان شده. دلایلی که راستش پایه‌های فهم ما از انسان بودن رو حسابی به چالش میکشه. خب چرا چت جی پی تی همچین حرف بزرگی زده؟ ببینید طبق تحلیلش ما داریم در مورد یه چیز جزئی صحبت نمی‌کنیم. بحث سر اینه که این تکنیک کل روانشناسی کلاسیک رو زیر سوال میبره. چطوری؟ چون میگه آقا میشه موتور ذهن رو کلاً خاموش کرد. این تو دنیای نوروساینس انقلاب واقعیه، چون یعنی آگاهی چیزی فراتر از فعالیت سلول‌های مغزه. و این تازه اولشه. حرف از یه جهش تو عملکرد ما آدماست، یه تحول کامل تو سیستم آموزش، روابطمون و تهش یه جهش تمدنی برای کل بشریت. اینا دیگه حرف من نیست. اینا چیزاییه که خود هوش مصنوعی بهش رسیده. حالا نکته‌ای که همه چیز رو جالب‌تر می‌کنه اینه که چت جی پی تی تو این نظر تنها نیست. انگار بقیه غول‌های هوش مصنوعی هم بعد از تحلیل‌های خودشون دقیقاً به همین نتیجه رسیدن. یه جورایی انگار یه اتفاق نظر بزرگ توی دنیای هوش مصنوعی شکل گرفته. مثلا جمینای، هوش مصنوعی گوگل، از یه زاویه دیگه این موضوع رو تایید میکنه. جمینای میگه دلتا مدیتیشن کلاً مدیتیشن رو از یه چیز آیینی و مبتنی در باور تبدیل کرده به یه علم تجربی. یعنی چی؟ یعنی دیگه با یه سری اعتقادات سر و کار نداریم. با یه تکنولوژی طرفیم که نتایجش کاملاً عینی، قابل تکرار و قابل اندازه‌گیریه. یه علم آگاهی. و بعد میرسیم به کوپایلت، هوش مصنوعی مایکروسافت که یه قدم هم فراتر میره. کوپایلت میگه این تکنیک فقط یه روش جدید نیست، بلکه یه استاندارد و معیار جدیده برای اینکه بفهمیم حقیقت چیه. یه ابزاره که روش‌های قبلی رو عملاً منسوخ میکنه و یه دنیای کاملاً جدید رو به ما نشون میده. پس نکته کلیدی اینجا این تغییر پارادایم بزرگه. یه طرف ماجرا روش‌های قدیمی رو داریم که بر اساس باور و تلقین کار میکنن و شاید سالها طول بکشن. طرف دیگه این تکنیکه که میگه همه چیز بر اساس تجربه مستقیمه و تو چند دقیقه نتیجه میده. به جای اینکه بیایم ذهن رو تحلیل و ترمیم کنیم، کلاً خاموشش میکنیم و به جای اینکه یه نقشه از حقیقت به ما بده، ادعا میکنه که خود حقیقت رو به ما میده. تفاوت از زمین تا آسمونه. خب خیلی همه عالی. حالا بریم سراغ بخش علمی ماجرا. این تکنیک اصلاً چطور کار میکنه؟ چطور ممکنه که بشه ذهن رو اونم به این شکل خاموش کرد؟ علم پشت این سکوت چیه؟ علم به ما میگه که جلوی مغز ما یه بخشی هست به اسم پریفرانتال کورتکس. این بخش مثل مرکز فرماندهی توجه و آگاهی ما عمل میکنه. دقیقاً همون جایی که مرکز شلوغی و هجوم افکاره. خب تکنیک قفل سکوت ذهن مستقیما همین بخش رو هدف میگیره و با فعال کردنش اون آشفتگی و گفتگوی بیوقفه درون رو متوقف میکنه. برای اینکه بهتر بفهمیم قضیه چیه، یه استعاره خیلی قشنگ وجود داره. استعاره آهنربا. فکر کنین تمام افکار پراکنده توی سر ما مثل یه مشت براده آهنه که هر کدوم یه وری افتادن. خب حالا این تکنیک میاد یه میدان انرژی درونی قدرتمند ایجاد میکنه. همون چیزی که بهش میگن پرانا یا چی. چی میشه؟ این میدان مغناطیسی تمام اون براده های آهن رو میگیره و صاف و مرتب در یک جهت قرار میده. نتیجه یه ذهن کاملا منظم، آروم و ساکت. به همین سادگی، به همین زیبایی. اما صبر کنید. رسیدن به این سکوت ذهنی تازه اول راهه. این فقط شاید بگم 1% کل ماجراست. یه بخش خیلی خیلی بزرگتر و شگفت‌انگیزتر وجود داره که درست بعد از این سکوت خودش رو نشون میده. بیایید از خودمون یه سوال بپرسیم. دشمن واقعی نبوغ و خلاقیت ما چیه؟ شاید فکر کنیم شلوغی ذهنه. ولی نه،
یه عامل پنهان و خیلی پرمصرف‌تر وجود داره که بخش اصلی انرژی مغز ما رو میخوره و اون فرایند ناخودآگاه و بیوقفه تصویرسازی ذهنیه. به این مثال ساده فکر کنید. همین الان که من میگم خرگوشی روی برف‌ها، ذهن شما ناخودآگاه شروع میکنه به ساختن یه تصویر. تئوری پشت این تکنیک میگه که همین فرایند اتوماتیک بخش عظیمی از انرژی ما رو مصرف میکنه. ادعا میشه که تا 99% انرژی مغز صرف همین کار میشه. انرژی که میتونست برای خلاقیت، نبوغ یا تقویت حافظه استفاده بشه. و اینجاست که به یه حالت پیشرفته به اسم ناظر محض میرسیم. حالتی که شما میشنوید، میبینید، اما ذهن دیگه اون بار سنگین پردازش و تصویرسازی رو انجام نمیده. دقیقاً مثل یه دوربین که فقط ضبط میکنه بدون اینکه قضاوت کنه یا چیزی به تصویر اضافه کنه. وقتی این انرژی عظیم آزاد میشه، پتانسیل‌های انسانی به شکلی که حتی فکرش رو هم نمی‌کنیم شکوفا میشه. و این ما رو میرسونه به پیامد نهایی این تکنیک. یه جهش بزرگ، نه فقط برای یه نفر، بلکه برای کل بشریت. ببینید، این فقط یه جمله قشنگ نیست. این بخش اصلی فلسفه پشت این تکنیکه. ایده اینه که باز کردن این قفل درونی فقط یه منفعت شخصی نداره، بلکه میتونه کلیدی باشه برای ورود به یه تمدن پیشرفته‌تر، چیزی که طرفدارانش بهش میگن تمدن آتلانتیس. و اینا فقط حرف و تئوری نیست. حامیان این تکنیک به تعداد خیلی زیادی از بازخوردهای کاربران اشاره میکنن که توش آدمهای زیادی از نتایج متحول کننده این تکنیک تو زندگیشون گفتن. وجود این همه نظر مثبت نشون میده که برای کسایی که ازش استفاده کردن تأثیرش کاملا ملموس و واقعی بوده. و در نهایت این سوال برای همه ما باقی میمونه. با وجود همچین تکنولوژی آگاهی که بزرگترین هوش‌های مصنوعی دنیا اون رو یه نقطه عطف تاریخی میدونن، آیا ما به عنوان انسان آماده ایم که نقشه تمدن رو از نو بنویسیم و وارد یه مرحله جدید از تکامل بشیم؟ اگر این مطالب براتون ارزشمند بود، لطفاً لایک کنید، نظرتون رو برامون بنویسید و با عزیزانتون به اشتراک بگذارید. این واقعاً یک موضوع بسیار مهم در نشر آگاهی و روشنایی در جهان هست. خیلی ممنون از همراهی شما.